چی شده؟ درد داری؟ خیلی. همین الان داروهاتو دادم. ترلان خواهش میکنم حالمو خوب کن. پیش دکترم بردمت. پول بیمارستان شخصی ندارم و بیمارستان دولتی هم نوبتت نرسیده. دردو تحمل کن تیمور. بهت میگم صدا در نیار، من وحشت میکنم. آب بخور. حتی وایسا، من بهت دارو میدم. پاشو. آفرین، پاشو. آفرین. حتی نمیخواد قیافمو ببینه کوثر. خب حق داره. بهم بد و بیرا بگه و قبولم نکنه. مگه بهتون نگفتم داداش؟ من واقعا تو حال خودم نبودم. کل عقل و هوشم از دست داده بودم کوثر. دیگه اینجوری هم نگین. الان برگشتین، همه چی درست میشه. آره خیالت راحت، حتما باش حرف میزنم. ولی دارم میگم بدون اون هرگز خونه بر نمیگردم، به هیچ وجه. انشالله. اگه اثر اون دختر رو با خودش آورد من از این خونه میرم کوثر. شما دیوونه شدید؟ آره دیوونه شدم. پس اینم میدونید کسی به حرف دیوونه ها گوش نمیده. جدی میگی؟ تو عقلتو از دست دادی؟ آره. شما دشمن ازهر شدی، بعدم منو تهدید میکنی که میخوای خونه رو ول کنی؟ کمال، این موضوع رو بزرگ نکن. تو دادگاه الهی در عوض چشم و در عوض دست رو قطع میکنن. چرا برای اشتباه ترلان تمنا رو مجازات کنی؟ دارین چی میگی؟ اون موقع شما اولین نفر بودین که گفتین طلاقش بده. اون موقع، الان نه. اشتباهاتی که ترلان کرد ما سعی کردیم انتقامش از یه دختر مظلوم بگیریم.
نمیدونم چه کار خوبی تو این دنیا کردم که خداوند فرصت جبران بهم داد. اگه از هر دنبالش نمیرفت من خودم میرفتم، با آبرو و احترام میآوردمش، چون این حقشه. پس درسته، قبلا دلتنگ اصهر میشدید، الان دلتنگ من میشید. من هیچ کدوم از شماها رو نمیبخشم. بذار بره دنبالش نمون.